چند نوعه. درسته؟ بین شما هر زمانی که بهتون میگن آقا باید حلقه استفاده بکنید، یعنی اینکه شما یک آرایه‌ای دارید، مثلا من یه وریبل دارم تعریف میکنم مثلا به نام x. این چیه؟ آرایه یه آرایه خالیه. درسته؟ یه آرایه خالیه. و این آرایه ممکن شما زمانی که کارش میکنید به این شکل باشه. مثلا یا استرینگ فالسه و مثلا ممکنه خیلی زیاده شما این تعداد رو من خودم دارم الان محدودتون که شما دیتا از سمت سرور مثلا داره میاد تو که نمیدونی تعدادش چقدره، ممکنه یه با 20 تا بده یا 1000 مثلا مثال دارم بهتون. حالا من وقتی میخوام این آرایه رو به ازای هر کدوم از این خونه ها شروع کنم به پیمایش کردن و دسترسی داشته باشم به ازای هر خونه، شما اگه یادتون باشه یه ایندکسی داشتید نه؟ یعنی ایندکس این از 0 1 این 2 درسته؟ اینو که اول گفتم. حالا زمانی شما میخواید ایتریت بکنید یعنی پیمایش رو بکنید باید از حلقه استفاده بکنید. یکی از حلقه‌ای که همه زبان‌های برنامه‌نویسی دارن فرم. خب به این شکل سینتکسش خب یعنی کد شما اینجا قرار میگیره. درسته؟ حالا سه تا استیتمنت داره، خب سه تا وضعیت داره. شما وقتی که میخواید این آرایه رو پیمایش بکنید باید از ایندکس 0 شروع کنید به پیمایش کردن. پس من یه متغیر اینجا می‌نویسم به نام let I هر چیزی زیر اصلا می‌تونید متغیر رو تعریف کنید که پیمایش کنید. از چند شروع میشه؟ 0. سیمکالن این استیت اول سیمکالن گذاشتم خب بعد یک سیمکالن هم اینجا داره 3 تا استیتمنت داره. درست شد؟ میاد اینجا یه شرطی رو چک میکنه میگه اگر آی کوچکتر از یک تو داره شما باید تا لنس آرایه بری جلو که پیمایش بکنید. الان لنس این چنده؟ 3. لنس توی استرینگ متودا رو یادتونه که طول رو بهتون میداد توی کاراکترها رو. آرایه هم لنس داره، یعنی شما اگه لنسش رو بگیری بهتون میده، آرایه رو بهتون میده 3 تا دیگه نه؟ خب پس میشه تا مثلا این x دیگه آرایه بچه‌ها درسته؟ پس میگن تا x دات تا طول آرایه. بعد چه اتفاقی میفته توی استیت بعدی؟ آی چی میشه؟ پلاس میشه. یعنی چی؟ اول 0 بوده، بعد 1 میشه، بعد 2 میشه. درسته؟ میره جلو. حالا من میخوام براتون اگه تریس بکنم معمولا یه اتفاق میفته. تریس کردن اینکه میخوام ببینیم که الان چجوری این وقتی که مبادی عوض میشه چه اتفاقی میفته. آیا الان 0 درسته؟ بچه‌ها فقط میدونید یه بار اینجا تعریف میشه. درسته؟ یه بار. لتا آی مساوی با 3. آیا آی یا این شرطه آیا آی کوچکتر از x دات لنس 3 دیگه نه؟ این 0 کوچکتر از 3 بعد میاد داخل کدتون. درست شد؟ یعنی اینجا کدا رو اجرا میکنه، هر کاری که دوست داری انجام میدی به ازای هر خونه. الان شما یه نکته من میخوام الان خونه 0 رو داشته باشم داخل این کد چه اتفاقی میفته؟ کنسول داخل آره تو کنسول لاگ مثلا حالا هر چیزی مثلا درسته کنسول دات لاگ درسته. بعد میخوام هر خونه رو الان یکی ایتریت می‌کنه پیمایش رو داخل کنسول ببینم. داخل این چی میشه؟ x رو به وریبل x رو صدا میزنی بله آی آها براکت آی چون آی داره هر بار تغییر میکنه دیگه نه؟ حالا این چیز کنیم بچه‌ها ترکسش کنیم. آی 0 کوچکتر از 3 بعد میاد اینجا خونه 0 رو نمایش میده. آی 0 میشه x 0 خونه 0. حالا آی پلاس میشه درسته دیگه نمیاد اینجا. آی پلاس میشه 1 کوچکتر از 3 بعد x 1 از اینو نوشت. باز اینکه برای آی پلاس شد 3 کوچکتر از 2 بود. 2 کوچکتر از 3 بعد x 2 چاپ شد. خب
x شد y شد 3 کوچکتر از 3 از تقریبا میاد. همه گرفتار شما فورا توی هر زمان مثلا همینه، هیچ دیگه نداره. فقط این سینتکس ممکن تغییر کنه. مثلا اینجا let مثلا ممکن نشه توی PHP دالر باشه. توی استاد خود JS هم میشه اول اسم وریبل رو با دابل ساین شروع کرد فکر کنم. من توی WS یعنی وریبل رو بنویسیم، اسم وریبل رو با دالر ساین شروع کنیم. با دالر ساین. به جای لتر اینا؟ نه شما وریبل رو می‌نویسی وریبل کانست می‌نویسی ولی اون اسمش رو معمولا با حرف کوچیک بزرگ شروع کنم. مثلا توی JS می‌تونی با دالر ساین شروع کنی. می‌تونی تو PHP اتفاق بیفته دیگه. چه فرقی می‌کنه که اون دالر ساین رو نظریه بذاری؟ فرقی نداره، فقط برای دل بخوری. تأثیری تو اصلا کار نداره. الان من ذهنتون اصلا نمی‌کنم. بذارید الان همونجوری که هست فعلا بریم جلو، من قاطی نکنم. فهمیدین دیگه چطور اینجا؟ بله.